دوزخ دنیا با تو پیمان بستی در عهد خمینی. انت قوم لله مثنی و فرادا، باید برخاست دنیا با آنها و مولا با ما. این پیچ تاریخی طاقت فرساست، باطل خواهد رفت و حقا برجاست. باید برخاست هر مصر فرعونی دریا دارد، این قوم مستضعف موسی دارد. شیعه در سختی ها رویا دارد، رویا یعنی دوبار حسین میآید خورشیدی از نوار حسین. کنار او می جنگید کنار حسین، زمین بر می گردد بر مدار حسین. انا علی عهدی لبیک یا انا علی العهدی لبیک یا پناه مردم هنگام بلاها، همه نیرویت از روضه زهرا. با شما میمانیم تا آخر قله، با شما می آییم تا مسجد الاقصی. با این رهبر خیبر را له کردیم با یا حیدر. یاران رفتن بی سر خونین پیکر، ما میمانیم اما باید فهمید تا وقتی این ملت ایمان دارد کی تسلیم و تحمیل امکان دارد. ایران رهبر ایران ایران یعنی دیار علی، نیام شمشیر ذوالفقار علی. قرار یاران بی قرار علی به اینجا من میگردم. دستای هم دیگر رو بگیرید، انا علل دستای هم دیگر رو بگیرید. لبیک یا مهدی انا علل لبیک یا